الینا ببین بهت چی میگم. من که میگم مامان امروز رکورد همه دعوا رو میشکنه. الان چی میشه ها؟ میگه چی میشه؟ اینو بپرس که چی نمیشه خانم. اتفاق خیلی بدی میفته، یه اتفاق خیلی بد. داری منو میترسونی. من کجا دارم تو رو میترسونم دختر؟ من فقط دارم حقیقت رو بهت میگم. فکر کنم همه چی دیگه تموم شده. من میرم ببینم چه خبره. نگران نباش. چی شده با این عجله منو صدا کردین؟ اتفاقی افتاده؟ تپش قلب گرفتم. راستش حال منم همینطوریه. واسه همین گفتم بیاین. آخه مگه چی شده؟ بگو ببینم. من هر سوالی از شما میپرسم راستش رو به هم بگین، چون دیگه انکار کردن فایده نداره. باشه بپرسین جواب میدم. بابای علی زنده است. اینو کی بهتون گفته؟ این چیزا پنهون نمیمونه. ما از کجا فهمیدیم و کی بهمون گفته؟ اصلا مهم نیست. شما فقط راستشو بگو. بگو حقیقت چیه؟ من فقط میخوام از زبون خودتون بشنوم. شما درست شنیدی. بابای علی زنده است. تو همین شهره، ولی ما باهاش ارتباطی نداریم. 2 سال بعد از ازدواج ما از هم جدا شدیم. من خیلی تلاش کردم باهاش زندگی کنم، ولی اخلاقمون اصلا شبیه هم نبود. توی یه خونه زندگی میکردیم، اما جدا بودیم. تصمیم گرفتیم جدا بشیم. خب واسه چی اینو از اول بهمون نگفتین؟ واسه چی پنهون کردی؟ یه حقیقت ترسناک بود. نمیخواستم دوباره به یاد بیارم. اون دفتر دیگه بسته شده. من تنهایی علی رو بزرگ کردم. شما منو درک میکنید مگه نه؟ میدونی چقدر سخته که یه مادر تنهایی فرزندش رو بزرگ کنه؟ قدسی جان بعد از فوت شوهرت بچه‌هاتو دست تنها بزرگ کردی. نمیخواستم تو این موقعیت که همه شاد بودن حرفی از اون روزا بزنم. ببینین، اگه شما این حرفا رو از روز اول میگفتین شاید این همه نگرانی پیش نمی اومد. تو ازدواج باید صداقت وجود داشته باشه، وگرنه اعتبارش رو دیگه از دست میده. اگه از اول میدونستم نه ما نگران میشدیم نه شما. من فکر کردم شما این وصلت رو اصلا قبول نمی کنید. نمیخواستم دختر خوبی مثل الینا رو از دست بدم. به خاطر همین در مورد جداییم اصلا حرفی نزدم. ببینید این مشکل ممکنه واسه هر کسی پیش بیاد. ازدواج هست، جدایی هم هست. اینطوری نیست که به خاطر این موضوع ما دختر ندیم. تقصیر شما که نیست. همش قسمت مگه نه؟ ما اون قدم سختگیر نیستیم. تنها گله من از شما اینه که نباید حقیقت رو پنهون میکردیم. ولی نگران نباشیم، ما با این موضوع مشکلی نداریم اصلا. خوب شد که حرف زدیم. سوء تفاهم برطرف شدن دیگه. بفرمایین چاییتون رو بخوریم. گرم حرف زدن شدیم، چاییتون هم سرد شد. بفرمایید نوش جون کنید. اینو بگیرید. شما زحمت نکشید. بشینید من خودم بر میدارم. ممنونم. یه خبر خوب، ماجرا ختم به خیر شد. خبری از دعوا نبود. آخه اینجوری که مزه نمیده. تو دعوا باید بزنه بکوب باشه، گیس و گیس کشی باشه. من که میگم نامزدی تو سر جاشه. متاسفانه دیگه هیچکی نمیتونه جلوی ازدواجتو بگیره. مثلا خواهرمی. من نفسم بالا نمیاد. تو داری شوخی میکنی؟ من شوخی نمی کنم. به خدا دارم راستشو میگم. به جون خودم. رو حرفتو نمیشه حساب کرد. خودم میرم میبینم. آره برو بهتره خودت ببینی و بشنوی.
الو. الو. کی هستی؟ صدام نمیاد. الو. चाहे दीद तेरी नैनों की आदत बुरी الو. थे वो अजनबी थे सामने लापता जितना मिलते गए होते गए خدای من، जुदा همونقدر که خودش جذابه، صداشم جذاب. ای کاش مال من بشه. چی شد آبجی؟ به چی فکر میکنی؟ چیزه اون داشتم فکر میکردم من 2 روز پیش شمارت رو بهشون دادم، ولی چرا اونا هنوز تماس نگرفتن؟ آدم دلش شور میزنه. یعنی چی شده؟ چه اتفاقی افتاده؟ خب این که نگرانی نداره. اگه اونا تماس نگرفتن شما بگیرین. نه درست نیست من تماس بگیرم، صورت خوشی نداره. یه کاری میکنم بعد از غذا به شهناز زنگ میزنم. بالاخره هرچی باشه باش در ارتباطه، اون حتما خبر داره. درسته همین کارو کن. ولی زیاد بهش فکر نکن، غذا تو بخور. به هر حال الانم دیر وقته، شاید شهناز خوابیده باشه. ساعت 11 شبه. فردا بهش زنگ بزن. آره راست میگی، فردا تماس میگیرم. چیه مامان؟ چرا نگرانی؟ نه، چیزی نیست. مامان تو میدونی چیزی رو نمیتونی ازم پنهون کنی. به هم بگو چی شده. مامانش زنگ زد، گفت برم اونجا، در مورد پدر چیزایی ازم پرسید. چیو؟